اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت 30 دی 1392. اخلال و خرابکاری رژیم آخوندی و حکومت عراق در انتقال مجاهدین به کشورهای دیگر. فراخوان به اتخاذ تصمیمات لازم الاجرا توسط شورای امنیت ملل متحد برای امنیت لیبرتی. عکس‌العمل‌های زنجیره‌ای و هیستریک رژیم آخوندی و عوامل آن نسبت به معرفی مشاور ویژه دبیرکل ملل متحد برای انتقال ساکنان لیبرتی به سایر کشورها بار دیگر این حقیقت را به اثبات می‌رساند که رژیم ایران نه تنها خواهان انتقال ساکنان لیبرتی نیست، بلکه از هیچ تلاشی برای کارشکنی در آن فروگذار نمی‌کند. خانم رجوی پیش از این بارها اعلام کرده است که هدف واقعی آخوندها این نیست که مجاهدین اشرف یا عراق را ترک کنند. هدف نابودی یا تسلیم آنهاست. رسانه های رژیم آخوندی در یک خبر کلیشه‌ای از معرفی مشاور ویژه دبیرکل با خشم و عصبانیت یاد کردند و نوشتند بان کی‌مون با تعیین معاون اسبق وزیر امنیت داخلی آمریکا به سمت مشاور ویژه خود در امور جابجایی مجاهدین، عملاً جنایات این گروهک تروریستی در دو کشور ایران و عراق را نادیده گرفت. وی به جین هالوت مأموریت داده برای مجاهدین مکانیابی کند و آنها را در جای جدیدی مستقر نماید. خبرگزاری سپاه پاسداران فارس، روزنامه جمهوری اسلامی، 17 دی. 2. شمار دیگری از رسانه‌های رژیم نوشتند این اقدام سازمان ملل درست پس از حمله اخیر به لیبرتی انجام شد. با توجه به اینکه کشورهای ثالث حاضر به پذیرش این فرقه نیست، لذا به نظر می‌رسد اقناع سازمان ملل و کشورهای غربی برای توجه جدی به وضعیت این گروهک در کمپ لیبرتی و تسریع پذیرش آنها در کشورهای ثالث نیاز به پیگیری استراتژی مظلوم نمایی از جانب سرکردگان این گروهک است. از این لحاظ مجاهدین به هیچ وجه بدشان نمی آید حملاتی نیز به کمپ لیبرتی انجام شود و تعدادی نیز از مجاهدین قربانی شوند تا گروهک با پخش گسترده اخبار و تصاویر آن اروپا و آمریکا را نسبت به خروج مجاهدین از عراق و اسکان آنها در اروپا و آمریکا مجاب کند. بولتن نیوز و جام نیوز، 17 دی. این یک سناریوی عاری از ابهام برای افزایش حملات جنایتکارانه علیه ساکنان لیبرتی است. 3. شفیعی عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس آخوندها در همین رابطه گفت این اقدام سازمان ملل در محافظت از مجاهدین آنها را تشویق به افزایش اقدامات تروریستی می کند. این موضوع مغایر با اهداف کلی سازمان ملل به حفظ صلح و امنیت بین المللی است. قطعاً حضور مجاهدین در کشور ثالث اقدام اشتباهی خواهد بود. کشورهای مختلف برای تقویت مناسبات خود با تهران باید از پذیرش این گروه تروریستی خودداری کنند. خبرگزاری مجلس رژیم، 23 دی. 4. شبکه خبر تلویزیون حکومتی در یک مقاله طولانی در سایت خود علیه احساس مسئولیت و فدایت شوم‌های دبیر کل چشم بادامی سازمان ملل برای مجاهدین نوشت بان کی‌مون به خانم جین هالوت مأموریت داده تا برای مجاهدین در پی مکان جدیدی برای اسکان باشد. کمک به حفظ صلح و امنیت بین المللی و مقابله با هر آنچه نظم و امنیت جامعه جهانی را به چالش می کشد مهمترین رسالتی است که سازمان ملل متحد برای تحقق آن به وجود آمده است. نه یافتن سرپناه برای یک گروه گانگستر و تروریست. قرار گرفتن سازمان ملل در کنار این گروه
اعتبار این سازمان و دبیر کل سازمان ملل را لکه‌دار می‌کند. 24 دی. 5. طبق تصریحات رسانه‌های رژیم، یکی از هدف‌های اصلی سفر وزیر خارجه رژیم آخوندی به کشورهای منطقه، جلوگیری از پذیرش ساکنان لیبرتی بوده است. محمد حسن آصفری، عضو کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس که از همراهان وزیر خارجه رژیم بوده است، در این باره گفت: ظریف در دیدار با مقامات اردنی نسبت به پذیرش اعضای مجاهدین موضع ایران را اعلام کرد. خبرگزاری وزارت اطلاعات مهر، 27 دی ماه. وی همچنین تاکید کرد: در سفر به عمان نشستی با پادشاه، وزیر امور خارجه و نخست وزیر این کشور برگزار شد و در این دیدار جمهوری اسلامی ایران تاکید کرد که کشور عمان نباید مجاهدین را برای حضور در این کشور بپذیرد. سایت خانه ملت وابسته به مجلس رژیم، 29 دی ماه. رسانه‌های رژیم آخوندی همچنین نوشتند: یکی از مهمترین مأموریت‌های وزیر خارجه رژیم در سفر به بغداد نیز موضوع مجاهدین و تعیین تکلیف این فرقه بود. بولتن نیوز، 24 دی ماه. 6. رژیم آخوندها سفیران و نمایندگان خود را در کشورهای مختلف به ویژه در اروپا موظف کرده تا مقام‌های محل مأموریت خود را از پذیرش مجاهدان لیبرتی برحذر داشته و تهدید کنند. چنین اقدامی روابط سیاسی و اقتصادی با رژیم ایران را به خطر خواهد انداخت. آنها با انتقال اطلاعات دروغ و گمراه کننده به مقام‌های کشورهای مزبور، انتقال مجاهدین به این کشورها را باعث ناامنی و آشوب و اقدام‌های تروریستی معرفی می‌کنند. 7. در مهر ماه گذشته رسانه‌های رژیم نوشتند: در پی انتشار خبر پذیرش 97 تن در آلمان، گروه‌های متشکل از جدا شده‌های این سازمان با ارسال نامه و ایمیل به مسئولان کل و دولت آلمان با یادآوری اعمال خشونت‌آمیز اعضای این گروه نسبت به کنترل دقیق آنها هشدار دادند و نام برخی تشکل‌ها در آلمان که با ظاهر پوششی به فعالیت برای سازمان مجاهدین مشغولند را به اطلاع این مقامات رساندند. پیداست که نویسندگان این مطالب مأموران اطلاعات هستند که برای ساکنان لیبرتی اشک تمساح می‌ریزند و رهبری مجاهدین را متهم به تعلل در انتقال آنها به خارج عراق می‌کنند. 8. در 21 شهریور، حقیقت‌پور، نایب رئیس کمیسیون امنیت و سیاست خارجی مجلس رژیم گفت: امیدوارم کل کره زمین از لوث وجود مجاهدین پاک شود. خبرگزاری نیروی قدس، تسنیم. 9. در 22 شهریور، آصفری، عضو این کمیسیون گفت: هر کشوری که به مجاهدین سکنا دهد، ایران ارتباط خود را با آن قطع می کند. تلویزیون رژیم. 10. در 23 شهریور، پاسدار سرتیب اسماعیل کوثری، عضو دیگر این کمیسیون گفت: هیچ کشوری حق ندارد به صورت متمرکز آنها را بپذیرد تا سازمان منسجم خود را حفظ کنند. ما در مجلس پیگیری خواهیم کرد تا همه را تحویل ایران دهند. خبرگزاری مهر. در 25 شهریور حسین نقوی، سخنگوی این کمیسیون، اعلام کرد: ایران نسبت به روابط خود با کشورهای پذیرنده مجاهدین تجدید نظر می کند. باشگاه خبرنگاران وابسته به سپاه پاسداران. در روز 23 شهریور امام جمعه های بسیاری از شهرها ضمن تقدیر از دولت عراق به خاطر حمله به اشرف گفتند: هیچ کشوری نباید مجاهدین را به پناهندگی قبول کند، بلکه باید اینها را به جمهوری اسلامی تحویل دهند. 12.
روزنامه کیهان، ارگان خامنه‌ای، در روز 30 شهریور با صراحت از سیاست دو وجهی رژیم آخوندی، یعنی بالا بردن فشار و سرکوب در لیبرتی و ممانعت از انتقال ساکنان پرده برداشت و نوشت، دولت باید به طور مستمر با مقامات عراقی در حال رایزنی برای اخراج کامل مجاهدین از خاک این کشور و تعطیلی کمپ لیبرتی باشد. با توجه به اینکه دولت مستقر در عراق روابط نزدیکی با ایران دارد، انجام این مهم کار چندان سختی نیست. سخنگوی خامنه‌ای افزود، رئیس جمهور و وزیر امور خارجه کشورمان باید این پیام صریح و قاطع را به دولت‌های جهان و به خصوص کشورهای منطقه ارسال کنند که جمهوری اسلامی ایران هرگز به هیچ کشوری اجازه نمی‌دهد این گروهک تروریستی را در خاک خود مستقر کند و در صورت چنین اقدامی باید منتظر عواقب سیاسی و اقتصادی و احیاناً امنیتی آن نیز باشد. 13. پیش از آن نیز رژیم آخوندی برای جلوگیری از پذیرش مجاهدین در سایر کشورها به طور گسترده تلاش می‌کرد. منصور حقیقت‌پور نایب رئیس کمیسیون امنیت مجلس آخوندها در روز 28 اسفند 91 گفت در صورتی که آلبانی مجاهدین را بپذیرد سفیر این کشور به وزارت خارجه احضار خواهد شد. وی تاکید کرد این اقدام در سطح روابط تجاری دو کشور نیز تأثیر خواهد گذاشت. خبرگزاری مجلس رژیم 28 اسفند 91. 14. پس از انتقال اولین گروه به آلبانی، تهدیدهای رژیم آخوندی ابعاد بیشتری به خود گرفت. تلویزیون حکومتی شبکه خبر در روز 29 اردیبهشت تهدید کرد کارشناسان معتقدند با حضور این عده در آلبانی کشورهای بالکان در آینده شاهد بمب‌گذاری‌ها و خرابکاری‌های سودمند برای آمریکا و رژیم صهیونیستی خواهد بود. روزنامه حکومتی قدس در همان روز به تهدید نخست وزیر آلبانی پرداخت و نوشت دستگاه دیپلماسی ما باید سالی بیریشا را متوجه این رفتار خطرناک او در قبال کشور و مردمش و روابط دو جانبش با تهران بنماید. سید باقر حسینی نماینده مجلس رژیم نیز در همان روز خطاب به دولت آلبانی گفت مجاهدین نه تنها برای منافع ملی آنها خطرناک است، بلکه می تواند برای کل منطقه مخاطره ایجاد کند. خبرگزاری مجلس رژیم 29 اردیبهشت. محمد رضا ثانی رئیس کمیسیون امنیت مجلس رژیم گفت پذیرش مجاهدین نه تنها وجهی برای آلبانی ندارد، بلکه در دراز مدت برای این کشور تبعات امنیتی به همراه خواهد داشت. سایت خانه ملت وابسته به مجلس رژیم 3 تیر. در ادامه این اطلاعیه طرح‌های سرکوبگرانه رژیم آخوندی و مالکی و اطلاعیه‌های پیشین دبیرخانه شورا در این رابطه و همچنین اطلاعیه‌های کمیسیون امنیت و ضد تروریسم شورا درباره ترفندهای شعبه اطلاعات آخوندی موسوم به انجمن نجات و مزدوران آن تحت عنوان خانواده مجاهدین و به بهانه اطلاع از اسامی مجروحان برای گردآوری اطلاعات جزئی تاکتیکی و عملیاتی از نتایج حملات موشکی خاطرنشان شده است که با اشک تمساح و ضمن ابراز نگرانی از سلامتی بستگانشان در لیبرتی خواستار اعمال فشار بر رهبران سازمان مجاهدین برای اعلام اسامی زخمی ها می شوند. در پایان این اطلاعیه آمده است از آنجایی که حقایق فوق هیچ تردیدی در نیات شوم رژیم آخوندی و دوست نشانده‌اش در عراق برای نابودی ساکنان لیبرتی یا وادار کردن آنها به تسلیم باقی نمی‌گذارد، مقاومت ایران خواستار مداخله فوری آمریکا و ملل متحد و طرح موضوع در شورای امنیت و اتخاذ تصمیمات لازم الاجرا
برای تأمین امنیت و سلامت ساکنان تا زمان انتقال همه آنها به اروپا یا آمریکا است.